درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز 14 فوریه 26 بهمن ماه و این 44مین گزارش آپوزیتیه که تقدیمتون میکنم. امیدوارم که مفید واقع بشه براتون. خب میخواست بیشتر اخبار ایران بیشتر اخبار آمریکا هست، ولی همین قبل از اینکه برنامه رو درست کنم دیدم که ویدیوهایی اومد از دانشگاه تهران. برای همین فکر کردم که بهتره که اول با ایران خودمون شروع کنیم، از اخبار دانشگاه تهران و اعتراضاتی که در داخل دانشگاه هنوز بیرون نیامده. گزارش‌های میرسه از اینکه اطراف دانشگاه تهران هم خیلی امنیتی است و امیرآباد، منطقه امیرآباد، اونجا خیلی ماشین‌های گشت‌های امنیتی یا مثلا پلیس و اینا پارک شده کنار خیابون. گزارش‌های زیادی اومده از اون. فقط ویدیوهای دانشگاه تهران رو براتون میذارم. این آخرین ویدیوهایی هستش که به دست من رسیده، حداقل از دانشگاه تهران منتشر شده و تجمع دانشجویان شعارهایی هم میدن در ضمن، مثل بیشرف، نمیدونم حیا، شعارهای اینجوری هم میدن در ضمن. ولی خب این فعلا داخل دانشگاه است، مثل اینکه ضرب و شتم شده داخل دانشگاه و دانشجویان هم واکنش نشون دادن. یک ویدیوی دیگه هستش که جمعیت بیشتری رو میبینین توش، یعنی حجم جمعیت بیشتر مشخصه در این ویدیو. فکر میکنم که بالای 1000 نفر هست، فکر میکنم، به نظر من اینجوری میاد. حالا باید ببینیم، نمیدونم دیگه، دقیق که نمیشه گفت. به هر حال قابل توجه هست این حرکت. میدونید خب در ایران فشارهای اقتصادی از یک طرف، فشارهای اجتماعی هم همچنان هست و این به اصطلاح چیزی که دانشجویان عصبانی کرده برای درگیری بوده که با حراست و اینجور جاها مثل که پیش اومده بوده و به هر حال مردم ناراضی هستن، هم منتظرن که یه جای شروع شه این داستان. فقط امیدوارم که محدود به اطراف دانشگاه تهران و خیابون‌های اطراف دانشگاه تهران نشه. مقصد اصلی مشخصه، قبلا راجبش برنامه گذاشتیم با سروان کرمی زند گرامی و شهرام سبزواری عزیز برنامه‌ای داشتیم و راجع به این موضوع صحبت کردیم که باید بره جمعیت به طرف بیت ضحاک، باید بره به طرف میدون پاستور و خونه خامنه‌ای که اتفاقاً اون به اصطلاح کاخ ریاست جمهوری اینا هم همونجاست، یعنی اینکه تخت حکومت ولایت فقیه اونجاست و مهم نیستش اصلا اینا اونجا باشن. این یک حرکت نمادین هست، وقتی اونجا تسخیر بشه برابر با سقوط حکومت. و قبلا میگم برنامه‌های زیادی گذاشتیم که نیروهای نظامی هم به هر حال آماده هستن که مردم بپیوندن و این میتونه یک کیو باشه برای نیروهای نظامی که دست به کار بشن و اگه پلنی طرحی دارن اجرا کنن. بعد منتظر اون روزها باشیم. به نظر من اتفاقات زیادی در جریان هست، شاید ترورهایی هم در دست باشه 2 مرتبه انجام بشه، مثل همین قاضی مقایسه و اون یکی قاضی که کشتن، رازی رو که تو ساختمون کاخ دادگستری کشتن و اصلا معلوم نشد کی کشت، چجوری کشت. هیچ اخبار مشخصی هم ازش بیرون نیامد که آیا توی ساختمون زدنشون، بیرون زدنشون، معلوم نشد. واقعا خیلی مبهم این اخبار دادن، همون جوری که اخبار مرگ رئیسی رو خیلی مبهم دادن. یعنی اینکه حکومت در حال دگرگونی هست، داخلش داره اتفاقاتی میفته و چه بسا که این حرکت مردم در خیابان ضربه آخر به جمهوری اسلامی بزنه، به شرط اینکه مستمر باشه و با هدفمند سیل جمعیت بعد بره به طرف بیت ضحاک. اصلا قبلا برنامه‌اشو گذاشتیم، حالا نمیخوام دیگه بیشتر وقتتون بگیرم، میریم به سراغ اخبار. خب از دانشگاه تهران میایم به واشنگتن دی سی، کاخ سفید. حدود 10 روز پیش نتانیاهو دیداری داشت با دونالد ترامپ. فکر کنم اولین نخست وزیر خارجی بود که اومد دونالد ترامپ رو در کاخ سفید دید بعد از اینکه به دور دوم رئیس جمهور شد. دور دومی که یعنی دومین بار به کاخ سفید رفت و اونجا یه صحبت‌های
جالبی شد که حالا با هم میشنویم یه قسمتیشو. اون قسمت جالبشو من انتخاب کردم که با هم دیگه بشنویم و بعد راجعش صحبت میکنم. Can live out their lives in peace and harmony instead of having to go back and do it again. The U.S. will take over the Gaza Strip, and we will do a job with it too. We'll own it and be responsible for dismantling all of the dangerous unexploded bombs and other weapons on the site, level the site and get rid of the destroyed buildings, level it out, create and خب قسمت مهمش این بود که گفتش که ایالات متحده US میره در غزه مستقر میشه و اونجا رو به دست میگیره که تمام بمبایی که عمل نشده اینا رو خنثی بکنن و یعنی گفتش که آمریکا کنترل اونجا رو به دست میگیره و نتانیاهو هم هاج و واجش نگاهش میکرد. یعنی من فکر میکنم که نتانیاهو اصلا آماده چنین حرفی نبود و یه جورایی ترامپ بازی رو از دست اسرائیل گرفت توی غزه، چون یه بازی بود دیگه. همینجوری غزه رو خراب میکردن، 2 مرتبه فلسطینی‌ها میرفتن اونجا با پول جمهوری اسلامی میساختن و باز 2 مرتبه حماس میمد اونجا مدیریت میکرد، صاحب غزه میشد و باز 2 مرتبه تروریست بازی و راکت پراکنی و از این صحبت‌ها باز 2 مرتبه اسرائیل حمله میکرد، از آمریکا کمک میگرفت میلیاردها دلار برای اینکه مثلا با این تروریست‌ها مبارزه بکنه. یک بازی بود. حالا وقتی که آمریکا بره اونجا بشینه دیگه این بازی تموم میشه و در توی صحبتاش هم گفتش که این 1,800,000 نفر هستن فلسطینیایی که در غزه هستن. گفتش که اینو به کشورهای اطراف یا اردن یا مصر یا حتی چند تا سایت مختلف درست میکنیم که خیلی راحت هم بتونن زندگی کنن اونجا، نه اینکه ببرنشون تو کمپ پناهندگی و اینا. نه، گفت قشنگ یه جای یه سری ساختمون جدید ساخته میشه براشون، مثل شهرک‌هایی توی این کشورها درست میکنن و اینا رو منتقل میکنن به اونجا که دیگه این ماجرا و این مسخره بازی حماس و اینا تموم میشه واقعا و برای مردم فلسطین هم خوبه، زندگی بهتری خواهند داشت. و وقتی که تو دیدارش با پادشاه اردن ازش پرسیدن، گفتن که یعنی آمریکا قراره نیروی نظامی اونجا داشته باشه، گفتش که نه، اسرائیل اون کارو میکنه، محافظت از اونجا با اسرائیله، ولی ما اونجا رو کنترلش رو به دست میگیریم. یعنی آمریکا کنترل اونجا رو به دست میگیره و این به نظر من خیلی اتفاق خیلی مهمی هست و برعکس اون چیزی که رسانه ها سعی میکنن که القا بکنن که نتانیاهو و ترامپ خیلی رابطه خوبی دارن، به نظر من اینجوری نبود تو این دیدارش هم. و ترامپ یادش نمیره بعد از اینکه توی انتخابات قبلی بایدن، حالا به گفته خیلی ها و خود ترامپ، یه جورایی تقلب شد در اون انتخابات و بایدن انتخاب شد. بلافاصله نتانیاهو جز اولین کسایی بود که به بایدن تبریک گفت و ترامپ خیلی بهش برخورد اون موقع و هیچ وقت هم از یادش نمیره. بنابراین من فکر نمی‌کنم که ترامپ با نتانیاهو زیاد رابطه خوبی داشته باشه. به هر حال اینی که آمریکا قراره بره غزه رو بسازه و اونجا بشینه و نظارت بکنه به این داستان، این به نظر من اتفاق مثبتی برای خاورمیانه، برای این منطقه، برای کم شدن و از بین رفتن جنگ و این درگیری‌های احمقانه‌ای که همیشه در جریان بوده. 60-70 سال اونجا صلح نمیشه. یه ذره جاست، یه سری حالا یهودیان، یه سری مسلمان الکی همینجوری جنگ رو انداختن اونجا و این همه تمام کشورهای دنیا هم یه جورایی درگیر این جنگه شدن و این بازی کمپانی‌های اسلحه سازی و کمپانی‌های دیگه، کمپانی‌های تجاری است به نظر من. و به هر حال این حرکت ترامپ میتونه این بازی رو تموم بکنه. و اما خبر بعدی تایید صلاحیت رابرت کندی هست به پست وزارت بهداشت آمریکا. خیلی جای مهمی است، پست مهمی است. وزارت بهداشت بودجهش دیگه داره از پنتاگون هم، یعنی بیشتر شده از پنتاگون مثلا 1 تریلیون دلار در سال، وزارت بهداشت بیش از 3 تریلیون دلار در سال شده بودجهش و این خیلی واقعا مسخره است و برای همین این پست حساسیه. وزارت بهداشت پست حساسیه. خیلی مقاومت‌های زیادی شد از طرف بعضی از سناتورها که نذارن
رابرت کندی، چون رابرت کندی گفته بود من میخوام به این فساد پایان بدم و بعد یک شعارش این بود که آمریکا رو 2 مرتبه سالم میکنیم، سلامت میکنیم، همونطور که ترامپ میگفت آمریکا رو 2 مرتبه بزرگ و قدرتمند میکنیم. رابرت کندی میگفتش که آمریکا رو 2 مرتبه هلتی میکنیم، سالم میکنیم و کارش هم با همین وزارت بهداشت بود. رابرت کندی یک وکیل هست، تحقیقات زیادی در این مورد کرده، دستش پر، سالهای سال با این کمپانی‌های داروسازی جنگیده و این کمپانی‌های داروسازی به خاطر سود سرشاری که داره، یعنی اصلا کمتر از کمپانی اسلحه سازی نیستن از نظر پولی گردش مالی که دارن، شاید خیلی بیشتر دارن و اینا پول خیلی زیادی میپاشن توی بین سناتورها و کانگرسمن‌ها یا نمایندگان مجلس. به خاطر همین متحدین قدرتمندی در مجلس سنا و مجلس کنگره دارن که همونا کسایی هستن که با رابرت کندی می جنگیدن و الکی بسش پاپوش درست می‌کردن که تو خودت می‌خوای نمیدونم این کارو بکنی، یه پولی خودت در بیاری، از این حرفا. یعنی توی اون هیرینگا، توی اون چون همینجوری نیست، مثل تقریبا دیدین که تاییدیه وزرا در ایران هم وزیره میره اون جلو پشت، البته اونجا دیگه خیلی مسخره بازی و نمایشیه واقعا، در یه روز 2 تا سخنرانی میکنه، 2 تا سخنرانی هم اون بعضی از نماینده‌های موافق و مخالف میکنن، تموم میشه. ولی تو آمریکا اینجوری نیست. تو آمریکا مثلا یه هفته طول میکشه، اینا یه حرف میزنن، اونا صحبت، بعد قشنگ متقاعد کنن همدیگه رو تا آخر سر رأی میدن. این سری از نماینده‌هایی که بعد نماینده سنا رأی میدن و رابرت کندی خلاصه با 52 تا رأی تایید شد صلاحیتش و ریاست وزارت بهداشت آمریکا رو به دست گرفت و یه سری عکسای جالبی هم منتشر شد. این مثلا وزیر بهداشت 2021 است و وزیر بهداشت 2025 این مثلا به صورت و واقعی است، البته ایشون واقعا وزیر بهداشت قبلی بوده و اینها هم منتشر شد در فضای مجازی. و یکی از ویدیوهای خیلی خیلی جالب ویدیویی هستش از سوال جواب برنی سندرز و رابرت کندی، خیلی جالب است. برنی سندرز، حالا قبل از اینکه من ویدیو رو بذارم براتون میگم که برنی سندرز یکی از سناتورهایی هستش که چپگرا هست و خیلی هم دایره مبارزه با نظام سرمایه‌داری رو داره و خیلی هم مثلا مردمی و طرفدار کارگران و ایناست. مثلا اینجوری همیشه سخنرانی و صحبتاش اینجوری هست و اینجا رابرت کندی، حالا میذارم الان ویدیوشو، ازش میپرس، بهش میگه که این فساد فقط توی وزارت بهداشت، اینجا توی سنا هم هست. خیلی از نماینده ها پول میگیرن از این کمپانیای داروسازی مثل خودت، که برنی سندرز میگه نه اینجوری نیست و بعد تو حرفاش ولی میگه 1,000,000 خورده $1,000 گرفته. حالا با هم میشنویم اینو، با هم ببینیم و بعد برمیگردیم من ادامه صحبت رو بگم. ببخشید اینو حذف کنم. خیلی خوب، ببین. Make America healthier than other countries in the world right now. Will you guarantee do what every other major country does? It's a simple question. And by the way, Bernie, the problem of corruption is not just in the federal agencies, it's in Congress too. Almost all the members of this panel are accepting, including yourself, are accepting millions of dollars from the pharmaceutical industry. Oh, no, and protecting their interests. Oh, I thought that would come. No. I ran for president like you. I got millions and millions of contributions. They did not come from the executives, not one nickel of PAC money from the pharmaceutical industry. They came from workers. In 2020, you were the single largest receiver of pharmaceutical money. From workers all over this country. Workers, not a nickel from corporate tax. You were the single largest acceptor of pharmaceutical dollars. Make America healthier than other countries in the world right now. Will you guarantee do what every... خب متاسفانه اون تیکه‌ای که خودش میگه که $1,400,000 از میگه 200 میلیون دلار من پول مثلا جمع کردم، 1,400,000 فقط از 200 میلیون دلار $1,400,000 از مثلا فلان کمپانی داروسازی اومده بود
که پس یعنی داره میگیره دیگه، اونم گرفته، ولی داشت اینجا میگفتش که نه کارمندا به من کمک کردن. به هر حال این فساد واقعا دست و پای همه رو میبنده، حتی دولت قدرتمندی، یعنی قدرتمندترین دولت دنیا که آمریکا باشه، فساد این پدر این کشور رو در میاره، پدر هر کشوری رو در میاره و آمریکا هم واقعا داره اینجا زجر میکشه، مردمش دارن، مردم آمریکا هم زجر میکشن به خاطر این فسادی که در بین سیاستمداران هست به وسیله کمپانی‌های مختلف، کمپانی‌های ثروتمند، حالا چه کمپانی‌های نفتی باشن، چه کمپانی‌های اسلحه سازی باشن، چه کمپانی‌های داروسازی باشن. به نظر من آخرش همشون میرسن به بانک‌ها، چون سهام اصلی همه این کمپانی دست بانک‌ها هست و صاحبان بانک‌ها هم که مشخصه کی هستن. به هر حال رابرت کندی انتخاب شد و این هم مراسم به اصطلاح انتخابش، مراسم امضای سند وزارتش هست که جالب بود، عکسای تاریخی جالبی بود. من خواستم فقط اینا رو با شما به اشتراک بگذارم. اینا خیلی تاریخی هست این عکس‌ها و این عکس دونالد ترامپ که این خنده خیلی جالبی داره، اون گوشه وایساده داره میخنده و خلاصه یعنی این عکس‌ها عکسای تاریخی هست. من برای همین این عکس‌ها رو انتخاب کردم چون این برنامه‌ها میمونه و در تاریخ ثبت میشه، خواستم که این عکس‌ها رو هم تو برنامه نشون داده باشم. خب برگردیم به اخبار. انتخاب بعدی که تایید شد به وسیله سنا و خیلی سر و صدا کرد توی مطبوعات اینجا، انتخاب خانم تولسی گبرد به عنوان رئیس ریاست سازمان‌های امنیتی آمریکا، یعنی مثلا CIA، FBI، حتی ارتش اگه جداگانه سازمان امنیتی داره، NSA، اینا همه اینا افتاد دست NSA که یعنی همون به اصطلاح کلش میشه CIA، FBI زیر نظر NSA هستن. این رئیس NSA شد خانم تولسی گبرد که این هم به هر حال یکی از همون انتخابات خیلی خیلی مهم بود، خیلی پست کلیدی مهمی بود. این پست ها معمولا بین یه سری افراد خاص رد و بدل میشه، یعنی هر کسی نمیتونه صاحب همچین پستی بشه و این کاری که دونالد ترامپ کرد یک کار ساختار شکنانه بود. معمولا آدم ها از یه مسیر خاصی به این درجات میرسن، یعنی میتونن به این پست ها برسن، یک مسیر نسبتاً فسادآمیزی رو بعد طی کنن، خودشونو ثابت بکنن که آدم های فاسدی هستن منز کافی و بعد میتونن روی این پست ها بشینن. این که خارج از این مسیر بیان و در اون پست قرار بگیرن این غیر معمول هست و میتونه نوید بخش این باشه که اتفاقای خوبی بیفته اونجا، به خاطر اینکه روندی که تا الان طی شده که دیدیم که همه دنیا رو به خاک و خون کشیدن و مردم آمریکا هم بدهکارتر از همیشه شدن و از اقتصادی خود مردم آمریکا هم خرابتر از همیشه شده، به هیچ کس سود نبرده غیر از یه سری کمپانی. و الان به هر حال یعنی مسیری که بهتون میگم، شما فکر کنید وارد این مؤسسه‌ای که میشین، بعد توی مؤسسه‌ای رشد کنین. شرط رشد شما یکی از یعنی تا یه مرحله‌ای رشد میکنین به خاطر اینکه مثلا کارتون خوب انجام میدین، ولی از یه مرحله‌ای به بالا بعد روابطتون درست کنین و این روابط فسادآمیزه، این روابط فقط با فساد انجام میشه. بعد یه برگه‌ای رو امضا بکنین یا بعد یه حرکتی رو بعد یه کسی رو مثلا بازجویی بکنین یا آدم بیگناهی رو بعد به زندان بندازین. باید این کارا رو انجام بدین تا ارتقا بگیریم، بریم بالاتر و در نهایت برسیم به رأس. ولی اینی که یه دفعه از یه مسیری خارج از این مسیر یه نفر در رأس بذارن، برای همین بود که اینقدر سر صدا داشت. یه نفر دیگه هم هست که حالا تا جلوتر بهش میپردازیم، آقای کشپتال هستش که قرار رئیس FBI بشه. ایشون هم خیلی مقاومت زیادی داره میشه برای اینکه ایشون به این درجه برسه، به ریاست FBI برسه. جلوتر راجع بهش صحبت میکنیم. خانم تولسی گبرد یه ویدیوی خیلی جالبی من ازش دیدم که راجع به زلنسکی صحبت میکنه و فکر کردم که بد نیستش که این ویدیو رو هم با هم دیگه ببینیم و بشنویم.
صحبت‌های جالبی میکنه. من یه قسمت‌هایش رو میتونم براتون ترجمه میکنم، میگم که چی میگه. چون زلنسکی رو به عنوان قهرمان جنگ اوکراین معرفی کردن رسانه‌ها به همه ما، و این صحبتایی که خانم تولسی گابارد میکنه قشنگ میتونم بگم اپوزیتش رو داره نشون میده. میگه میخوام بدونید که این خانم از چه جایگاهی هست، در چه جایگاهی از نظر فکری قرار داره، و برای همین هم شاید بود که اینقدر مقاومت میشد برای اینکه ایشون به این پست برسه. ببینیم با هم. Here is something that the political establishment and propaganda media don't want you to know. Ukraine's President Zelensky has just banned yet another political opposition party, one that questioned his legitimacy as president, and used Ukraine's Department of Justice to mandate the seizure of this party's members' assets. Now, this is just the latest of Zelensky's actions to do this sort of thing. He began banning major political opposition parties in 2022, when he also started banning TV channels that were associated with his political opponents. And he took over total control of Ukraine's largest television networks, now controlled by their government. Now, Zelensky's presidential term ended on May 20th. He canceled elections in the name of martial law, suspending Ukraine's constitution so that he could stay in power. Now, defenders of Zelensky will say, hey, Ukraine is in the middle of a war. They can't have elections. Just stop for a moment and think, if we accept that excuse or criteria for suspending the Constitution and canceling elections, then we should presume that leaders in our own country and our own establishment media will also use this same excuse and rationale when they suspend our Constitution and our elections, since we too are at war with Russia and China. Now, if you think this sounds crazy, look at what's already going on. They've already started. خب من فقط تا همینجوش بهتون میگم که میگه که زلنسکی اولا انتخاباتی که قرار بود 2019 انجام بشه رو عقب انداخت، به خاطر اینکه وارد جنگ داریم میشیم عقب انداخت، و باز هم و بعدم اون به اصطلاح حزب مخالفش رو فعالیتش رو محدود یا بند کرد، یعنی اصلا تعطیل کرد فعالیتش رو، و به بهونه اینکه الان ما داریم میجنگیم نمیتونیم مثلا حزب مخالف داشته باشیم، اونو جلوشو گرفت و در ضمن تلویزیونی که مخالف زلنسکی صحبت میکرد و بس، و تلویزیون اصلی که خصوصی بوده اونم مدیریتشو به عهده گرفته که بزرگترین مثلا تلویزیون اوکراین هست، و اینا همه رفتار یک دیکتاتور هست، رفتاری که یک دیکتاتور میسازه به بهونه اینکه ما تو جنگ هستیم. و اینجا خانم گابارد میگه خب ما هم تو جنگ هستیم، ما الان با روسیه و چین تو جنگیم، خب پس ما میتونیم بیایم این کارا رو بکنیم، ولی ما نباید بشه. دموکراسی اینجوری نیست. و به هر حال این نشانه هایی از این هستش که آقای زلنسکی هم بعد از این که داستان صلح اوکراین انجام شد که خیلی نزدیک هست، آقای زلنسکی هم کلا از قدرت اخراج میشه به نظر من. حالا بعد ببینیم. اتفاق جالبی و مهمی هست. این هم میتونه یکی از اتفاقات مهم این 4 سال پیش روی ترامپ باشه. خب تا الان چند تا دولت اروپایی که سقوط کردن، ترودو استعفا کرد، البته باز همچنان هست، نمیدونم چه جوریه قضیهش، اونجا اومد استعفا کرد ولی همچنان جواب میده و صحبت کرد. اتفاقا اونم یه اخباری راجع به اونم بود، به خاطر اینکه ترامپ توی این کنفرانس مطبوعاتیش گفتش که کانادا ایالت 53 مونه و اینم بهش برخورد و من گفت نه امکان نداره من راضی بشم. حالا من دیگه اونا رو آماده نذاشتم توی این برنامه. اون به اصطلاح صحبتای میتونم بگم جنگ لفظی ترامپ و ترودو که البته جنگی نیست، مثلا ترامپ در حالت مثلا متلک مثلا چیزی بهش میگه، اونم حالا بگذاریم. بعد اتفاق خیلی مهم بعدی این داستان دوج یا Department of Government Efficiency هستش که ایلان ماسک داره میچرخونه و این الان اومده یکی کاره خیلی جالب و خیلی مهمش اینی که رفته سراغ اداره مالیات آمریکا IRS، خیلی اداره معروفی است. بخش من اینجا مطمئنشم که بله.
و خلاصه این رفته سراغ IRS و این خیلی توییت های زیادی راجعش شده. این خیلی میخوام بگم افکار عمومی آمریکا رو به خودش مشغول کرد این اتفاق و خیلی ها دارن راجعش صحبت میکنن، راجع به این کاری که آقای ایلان ماسک کرد و رفت سراغ اداره مالیات و این خیلی مهم هست. یعنی اینکه ببینید مردم آمریکا باید مالیات بدن روی درآمدشون، ولی یه سری کمپانی بانک‌های بزرگ هستن، کمپانی‌های بزرگ نفتی هستن، همین کمپانی‌های داروسازی هستن که یه جورایی میتونم بگم فرار مالیاتی دارن، به بهونه‌های مختلف و سوراخ‌های قانونی استفاده میکنن و شامل معافیت‌های مالیاتی میشن و وقتی که این آقای ایلان ماسک رفته سراغ اداره مالیات اینا معلوم میشه، اینا افشا خواهد شد به زودی. یکی از چیزایی که افشا شده راجع به فسادی که در پخش خرج کردن پولهای دولتی بود و تا همین الان تو همین اداره اتفاقا تو همین وزارت بهداشت خیلی پیدا کردن 2.7 تریلیون دلار 2.7 تریلیون دلار فساد پیدا شده و این خیلی خیلی بگم عجیب هست. ببینید بودجه 2.7 تریلیون دلار فکر میکنم تمام کشورهای اروپایی رو هم رفته با هم 2.7 تریلیون دلار بودجهشون باشه. یه چیزی نزدیکه به این، خیلی پرت نیست از این رقمی که من میگم و این فقط فساد یه مؤسسه است. توی هلت کیر و اینجور چیزا فساد شده بوده، توی بیمه‌های درمانی در آمریکا. خب البته سایز آمریکا از اروپا خیلی بزرگتر هست و منطقی هستش که بودجه پولی که در آمریکا خرج میشه خیلی بیشتر است و به خاطر همین یعنی میخوام بگم که این 2.7 تریلیون دلار خیلی پول عجیب و غریب بوده و البته توی همین پولهایی که داشتن پیدا میکردن یه دفعه کاشف به عمل اومده که 9 میلیون دلار به خبرگزاری رویترز کمک شده به عنوان اینکه سیستم سایبریش رو تقویت بکنه و 9 میلیون رویترز هم در ضمن یک خبرگزاری خصوصی هست، یک خبرگزاری خصوصی انگلیسی هست و چرا باید دولت آمریکا 9 میلیون دلار یا وزارت حال پنتاگون بوده هر جا بوده این پول رو بهش داده باشه؟ این هم خیلی سوال برانگیز بوده. و اما توی کنفرانس مطبوعاتی وایت هاوس کاخ سفید این خانم کارلاین که سخنگوی جدید کاخ سفید هست این 2.7 تریلیون دلار اونجا اومد. یکی از خبرنگاران گفتش که این یه همچین مبلغی پیدا شده و ایشون هم جوابش داد. من برای همین میذارم فقط این تیکری که بگیم که این 2.7 تریلیون دلار از هوا نیامده، این از کجاست منبعش، اینو با هم ببینیم. To DOGE just for a second. Earlier, the subcommittee headed by Chairman Marjorie Taylor Greene, her and her staff discovered $2.7 trillion in improper payments to Medicare, Medicaid, overseas, to people who should not have gotten it. Some of this room might have missed that press conference. Can you elaborate on what the president is thinking at this point? Well, again, that's another example. There's a very long list of the fraud, waste, and abuse that DOGE is identifying on a daily basis. Elon Musk also talked about yesterday about Social Security payments that are going out the door for people who are no longer with us. Unfortunately, I would say that is certainly fraud. There's also a lot of contracts they've identified that, just as a hypothetical example, are $1 million, but only 500,000 went out the door. So where's the rest of that cash? And so that's the thing. Those are the things that DOGE is working on every single day. And I would just. خب میگه 2.7 تریلیون دلار 2.7 تریلیون دلار گفتم خیلی پول زیادیه دیگه، یعنی 2700 میلیارد دلار. بذارین اینجوری مثل جمهوری اسلامی عدد رو واسهتون بگم. و مثلا بودجه ایران، بودجه کشور ایران مثلا 200 میلیارد دلار در سال نیست و اینکه 2.7 تریلیون دلار فقط نامناسب بودجه نامناسب در سیستم بیمه‌های درمانی و اینجا در ضمن مردم آمریکا همشون بیمه نیستن، بیشتر مردم آمریکا دارن از جیبشون پول بیمه میدن و این 2.7 تریلیون دلار. حالا یه مثالش رو یه خانمی اومده گفته که خیلی واقعا مسخره است.
من براتون فقط یه تیکشو میذارم، بعد بقیهشو براتون ترجمه میکنم، میگم که چی میگه اینجا این خانم. مدل مثلا سندسازی برای اینکه بتونن این پولها رو در بیارن، این که میگه نامناسب، این مثال نامناسب رو با هم یه گوشهشو میشنیم که ببینیم که یعنی چی مثلا. ولی 2.7 تریلیون دلار خیلی زیاده. الان این خانم مثلا 2 میلیون 3 میلیون دلارش رو داره میگه. با هم میشنیم یه تیکر رو. In case you missed it, here is the Doge report for today. So where is our money actually being spent? Well, they found that $3 million is being used to study steroid-enhanced hamster fighting. I think you could just go to like a bar at night, watch a couple dudes get into it, and know what steroids will do for a fight, okay? 2.3 million has been used for studying cocaine effects on beagles. Why don't you just spend about $1,500, get yourself a Coachella ticket, get a lawn chair, sit back, watch. You'll understand what cocaine does to anyone. Coachella, just go there. $600,000 in parrot romance. That's important. It's definitely really important, actually. We'll keep that. 500,000 in racial aggression in mice. I'm sorry, do mice give a shit? They just want your food. 3 میلیون دلار راجع به تحقیق استادی است. تحقیق روی این که استروید هورمون مردون است. استروید روی همسترها، این خوکشندی‌ها چه تأثیری داره. 2.3 میلیون دلار برای اینکه ببینن کوکائین روی بیگل مثلا یه جور سوسک چه اثری میذاره. 600,000 دلار برای اینکه مثلا روابط عاشقانه توتی ها رو بفهمن که چیه. خب اینا یعنی یه سری مثلا یه کمپانی هم درست میشه، میره این فاند دیگه این بودجه ها رو دریافت میکنه برای تحقیق که میگن مثلا ما داریم پیشبرد علم بودجه میگیریم، ولی مثلا یه سری محققی که واقعا دارن روی چیزای مهمی تحقیق میکنن اونا به این بودجه ها بهشون نمیرسه. یعنی اینجا هم دوباره فسادی در جریانه و تحقیق مثلا روی اینکه کوکائین روی فلان سوسک چه اثری داره بهش درد هیچ کسی نمیخوره و اصلا کسی نمیره ببینی که آقا اینا چجوری این تحقیق کردن، ولی 2.3 میلیون دلار پول میگیرن براش. یعنی این که میگه ایمپراپر یا نامناسب اینجوریه. حالا این میره همینجوری تا رده های بالاتر و رسیده به 2.7 تریلیون دلار و همینجوری، یعنی به این سبکش اینجوریه، الگوش اینجوریه. خواستم فقط اینم گفته باشم، یعنی آشنا باشیم. یکی دیگه از جایی که خیلی خیلی برای ماها هممون، مخصوصا مایی که با این تروریسم دست و پنجه نرم کردیم، سرکله زدیم تمام عمرمون و این جالبه برامون که ببینیم که خب این پولا از کجا میاد. راجب آقای باراک اوباما هست که ایشون مشخص شده که در زمان دولت اوباما یه رقم چند صد میلیون دلاری یا میلیارد دلاری، چند صد میلیون دلار دادن به رسیده به دست سازمان‌های تروریستی از جمله بوکو حرام در نیجریه. یادتون هستش که بوکو حرام مثلا این دخترها رو میرفتن گروگان میگرفتن و نگه میداشتن، بعد دولت نیجریه بهش میجنگید، نمیتونست بگیرتشون و کلی ماجرا به وجود. من فقط بگم که نیجریه بزرگترین کشور نفتی آفریقاست. اینم تو ذهنتون داشته باشین. به هر حال مشخص شد که در دولت اوباما این اتفاق افتاده. چند تا از فعالین نیجریه‌ای راجع به این توییت هایی زدن و جالب بود. به نظر من این هم جالب بود و این رو در ضمن آقای یکی از کانگرسمن ها، یعنی میخوام بگم که این هم باز از هوا نیامده، به نام آقای اسکات پری در یکی از همین نشست‌های هیرینگ ها مطرح کرد راجع به این موضوع که زیر اسم USAID همون USAID هست، یعنی کمک های ایالات متحده، منتها اینجا میگن USAID. حالا چرا به جای USAID میگن USAID نمیدونم، ولی به هر حال زیر کمک های آمریکا به سازمان های تروریستی کمک میشده، از جمله بوکو حرام، از جمله طالبان و بقیه. حالا با هم دیگه میشنویم این صحبت های آقای اسکات پری رو و بعد برمیگردیم من
تا اونجا که یادم بمونه براتون ترجمه میکنم. Who gets some of that money? Does that name ring a bell to anybody in the room? Because your money, $697 million annually, plus the shipments of cash funds madrasas, ISIS, Al-Qaeda, Boko Haram, ISIS Khorasan, terrorist training camps. That's what it's funding. If you think that the program under Operation Enduring Sentinel entitled Women's Scholarship Endowment, which receives $60 million annually, or the Young Women Lead, which gets about $5 million annually, is going to women who, by the way, if you read the Inspector General's report, is telling you that the Taliban does not allow women to speak in public. Yet somehow you're believing, and American people are supposed to believe, that this money is going for the betterment of the women in Afghanistan. It is not. You are funding terrorism, and it's coming through USAID. And it's not just Afghanistan, because Pakistan's right next door. USAID spent $840 million in the last 20 years on Pakistan's education-related program. It includes $136 million to build 120 schools, of which there is zero evidence that any of them were built. Why would there be any evidence? The Inspector General can't get in to see them. But you know what? We doubled down and spent $20 million from USAID to create educational television programs for children under. خب از همین بودجه‌ای که همین فانتایی که میدن به مؤسسات حالا کوچیک‌تره مال ایرانیاش خیلی مثلا در حد 2 میلیون 3 میلیون دلار در سال، ولی مثلا پاکستان 840 میلیون دلار توی این 20 سال گذشته، 840 میلیون دلار خیلی رقم زیادیه توی مثلا این 20 سال گذشته به همین نهادهای مثل ایران وایر پاکستانی مثلا دادن که برن مثلا تحصیلات برای خانم ها گسترش بدن در پاکستان، یا اینکه در 697 میلیون دلار در سال دارن به افغانستان که الان دست طالبانه کمک میکنن که مثلا خانم ها بتونن برن مدرسه یا از این جور چیزا، که میگه نه شما دارین به تروریست ها رو بهشون کمک میکنین، در حقیقت دارین اونا رو فاند میکنین. و اینم گفتم، اینم باز دو مرتبه نماینده مجلس آمریکاست داره اینو میگه، اینا تئوری توطئه نیست، اینا رو یه آدم متوهم نمیگه، نماینده مجلس آمریکا داره میگه اینا رو بر اساس اسنادی که پیدا کردن. همین یکی از چیزایی که دوج پیدا کرد همین چیزاست دیگه. USAID رو درشو باز کردن، دیدن به به چه خبره اونجا. و مطمئن باشین که اخبار راجع به اپوزیسیون ایران هم میاد حالا در آینده و منتظر من یعنی منتظر هستم که ببینم که چه اخباری راجع به اون میاد. یکی از دوستان توی توییتر دیدم که سوال کرده بود که مثلا چون صحبت بستن VOA هم شده صدای آمریکا، من تو برنامه آقای چالنگی هم بودم و اونجا هم نظرمو گفتم در برنامه تفسیر خبر، فکر کنم پریروز بود یا دیروز بود. به نظر من صدای آمریکا رو نمیبندن، برای اینکه صدای آمریکا بودجهش اونقدر زیاد نیست، مثلا در سال شاید 100 میلیون دلار کلا، و اگه کارشو درست انجام بده خیلی هم کارا و به درخور برای آمریکا. به نظر من عقلانی اینی که برن اونجا رو درست کنن. حالا اینکه میشه درست کرد نمیشه، به نظر من که میشه درست کرد. حالا اینکه واقعا اراده‌ای هست که این کارو بکنن یا نه نمیدونم، هنوز مطمئن نیستم، ببینیم چی میشه، ببینیم که کجا میره. من فکر نمی‌کنم صدای آمریکا رو تعطیل کنن، بعید میدونم، ولی احتمالاً تغییرات بزرگی توش انجام میشه. شاید هم ببندن یه چیز جدید درست کنن، یه چیز جدید از اول راه بندازن که بتونن از اول نیروهای جدید استخدام کنن اونجا بذارن، چون کارمندان دولت جابجا کردنشون ذره سخته. سری قوانینی هستش که به این راحتی ها نمیشه کارمندای دولت مثلا اخراج کرد بیرون که طریق سطوحی. شاید به اون دلیل بیان اصلا کلا ببندنش و از نوع یه جای جدید باز کنن و یه سری کارمند جدید استخدام کنن با شرایط جدید. ممکنه این کارو بکنن، نمیدونم. و اما آخرین خبر راجع به همین آقای کشپتال هست که ایشون رو هم
خیلی سعی کردن که عقب بندازن ریاست ایشون در FBI رو. ایشون قرار رئیس FBI بشه و یکی از چیزایی که از قبل گفته اینه که فایل های کلاسیفاید شده، فایل هایی که سری و محرمانه اعلام شده رو قرار از حالت محرمانه خارج کنه و این اتفاق مهمی هست که در راه دیگه این اتفاق. و به هر حال الان فعلا آقای کشپتال تونسته رأی کمیسیون قضایی مجلس سنا رو بگیره و رفته به صحن اصلی تا رأی اصلی رو بگیره از نمایندگان، تا نمایندگان مجلس سنا تاییدیه اصلی رو بگیره و ایشون هم کارش رو 4 روز دیگه قاعدتا بعد این اتفاق بیفته و ایشون هم کارش رو در FBI شروع کنه. واقعا مثل یه زلزله است در دولت آمریکا این چیزها. یکی از کسانی که خیلی خیلی مخالف آقای کشپتال هست این آقای ادم شیف هست. ایشون یه سناتور هست، یکی از سناتورهای مجلس سنا هستن و مدعیه که این کشپتال مثلا با هندیا و چینیا و روسا معامله کرده، رابطه داشته، برای همین خطرناکه برای آمریکا که این مثلا یه همچین پستی و یه همچین پست مهمی رو در دست داشته باشه. در صورت که آقای ادم شیف در اون دروغی که اومدن گفتن که ترامپ با روسا در ارتباط بوده تو اون انتخابات قبلی، این آقای ادم شیف در حقیقت اون جریان رو داشت رهبری میکرد و یکی کسانی که از طرف FBI داشت تحقیق میکرد روی به اصطلاح ادعای نمایندگانی که میگفتن که ترامپ از با روسا در ارتباطه آقای کشپتال بود و اونجا پیدا کرد که یه ریشه های از فساد آقای ادم شیف پیدا کرد. برای همین ادم شیف میترسه از اینکه کشپتال بشه رئیس FBI و به نظر من در این 3-4 سال آینده شاهد اتفاقات خیلی خیلی عجیب و غریب، تا همین الان هم اتفاقات، تا همین یک ماه نشده هنوز، تا همین الان هم خیلی اتفاقات عجیب افتاد. این که مثلا برن IRS رو بخوام بررسی بکنن ببینن که چه جوری داره پولش رو خرج میکنه یا چه جوری پولا رو میگیره، یا مورد چون IRS خودش یه نهادی بود که میرفت خودش بازرسی میکرد بقیه رو، تا حالا کسی IRS رو بازرسی نکرده هیچ وقت و این اولین بار این اتفاق داره میفته. و همینطور می‌خواستم این بگم که در این 3-4 سال آینده هیچ تعجب نکنید اگه دیدین که تعدادی از نمایندگان و سناتورهای آمریکایی به زندان افتادن به خاطر اینکه سطح فساد خیلی بالاست و افشاگری‌های زیادی میشه. ببینیم که چطور انجام میشه. امیدوارم که این آدما واقعا اون چیزی که میگن باشن و کارهاشون انجام بدن. تا الان که مثبت بوده، تا الان حداقل من خطایی ندیدم، نه به چیزی مشکوک نشدم. به نظر من کار تا الان درست رفته جلو. امیدوارم بعضی انجامش هم درست بره جلو. ببینیم چی میشه. سپاسگزارم از توجهتون و تا دیداری بعد. بدرود.